آیی در ردیف سپیدارها به موازات افق و بر این خاک تیره به اعتماد قدم می گذاری و هنوز نمی دانی همان را که مردی که بسیار سال پیش از این راه گذر می کرد نمی دانست. جریانی مرموز و پاک در اعماق زمین میخزد و نفوذ میکند و لحظه لحظه چیزی از قلب خاک را میکند و با خود میبرد. در این گوشه زمین، جنوب باختری زنجان، رازی است که قطره قطره های آب سر می خورند به ژرفای زمین و ما گیج می خوریم از بازی های خیال که بر کبودی سقف غار می چرخد. بستری ژرف از خنکای آبهای پراکنده که زمین را در آغوش می کشد، می مکد، می شکافت برای رسیدن به عمق، به نامعلوم. جدال سختی سنگ و تن سیال آب که بر همه چیز می لغزد و آتش جان سنگ را می لیسد. حالا آب اندک مانده بر زمین نور میتاباند مغرور بر جنگل آهکی مانده بر کناره ها، بر خیال دویده بر این دیوار از دست آب. شکوفه میزند آهک بی ساقه و برگ بر دیوار این غار. چکه چکه های آب که میچکد از سقف آسمانی میسازد در زیر زمین با بلور ستار و باران قندیل آویخته تا کف و ساقه های سفید در هوس دانه های باران گردن می کشند. حاکمانه می دود بر تن مادر زمین
و دهلیزهای پیچ در پیچ و خم اندر خم حاصل عبور پیوسته سالیان است. صورت خابیده تکه‌ای از مادر زمین که بر سایه تو می‌آمیزد و در این سیاهی سنگین تو باز هم به اعتماد از نقش آب حرف می‌زنی یا بافته‌های ذهن ترس خورده‌ات؟ می‌گویند میانه غار کوه‌های بلند بسیاری است و حفره‌ای در میان یکی از کوه‌ها که از آن دریای بزرگی پیداست که کران تا کرانش ناپیدا. راست میگویند شاید، اما در آن عمق چه میگذرد؟ این همه پیچ و تاب، حفره، این همه راه برای رسیدن به چیست؟ تاریکی میپیوندد که سالهای بسیار در راه است و زمان همچنان در گذر است.
میگویند صدای پتک مسگرهای همدان می آید اینجا و تلسمی که دیدار غار را به کمال نمی خواهد بر هیچ کس. راست میگویند شاید.